اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. 6 جولایی و منفی کردار قوم پرستا امروز موضوع از ما است. از این پیش مطالب در خدمت شما پیش کردم. امروز می خواهیم درباره ویدیو آزرگی جنبش و تحریک روشنایی در افغانستان و غلط تفسیرها و تفسیرهای حوادث و واقعات از طرف قوم پرستا در خدمت شما مطالب پیش منم. برای آگاه شدن تمامی از این مطالب ما اول گزارش منم که چینل از ما را سابسکرایب کنین، ویدیوز را لایک کنین و امیتر دیگه افرادها را دوستای خود را این ویدیو را شیرنشو بدین تا اونها هم از حقایق آگاه شونه. عزیزان محترم، یک بسیار خوبصورت به ظاهر خوبصورت لیکن در حقیقت یک فریبکارانه و عوام فریبانه ناره که همیشه از طرف قوم پرستا زده مشنه او است که موکی است یک عصره. لیکن واقعا این ناره را اگر متوخ کنی از عمل هزارها فرسخ و میل دور است. در حقیقت ما هم تر گفتم که این ناره مانند یک ناره به ظاهر بسیار خوبصورت لیکن در حقیقت بسیار فریب منشی پوشیده هست و عوام را، جوانها را، قوم را فریب میده. در حقیقت این ناره را ما میتونم بگم که مانند ناره کمونیستا هست که اونها مایه مساوات و عدالت را نارهش میزنه، لیکن تاریخ سیاه از نار وقتی انسان توغ منه میلیون ها نفر لقمه اجل جور شده. لذا این ناره یک سوای یک سراب دیگه نیه که موکی است یک آزره، چرا که در میدان عمل مو دیده اینا خلاف یزی عمل خو خلاف یزی ناره خو اینا عمل کدن. عزیزان محترم، وقتی که ما در تاریخ نگاه مونی قوم پرستا را کردار شیره منفی کردار شیره اینها سوای 2-3 واقعه یا گپ را اینا دیگه ندارن. اینا همیشه همی گپ را و همی ناره را اینها سلوگان شیره که استمیزنن که مثلا 6 جولایی مذهبیه یا علما از رگور یا جوانهای قوم را کشتو دادک و در خلاف ریاست مور استاده کدک و یا یوم القدس را اینها میتر هایلایت منن و تا حالی هم تقریبا چند سال تیر شده که یوم القدس را و یوم القدس را یا 6 جولایی را در اینها گبشی زدره یا میتر ایران فوبیا را که اینا جیرخور ایران هستین، ایجنت ایران هستین. یعنی واقعا ما در نظر ما امروز وقتی رسیده که این کونه حربه ها و این کونه چیزها که اساس نداره، بنیاد نداره و از حقایق خارجی دور است، اینها باید دیسکو بیکش از اینا. واقعا قوم را طرف یک صحیح سمت باید ببره، طرف صحیح یک دایرکشنی صحیح بیده. مو دمزی واقعی ما چه دیدی بسیار اهم آدمای از این پارتی ناراض شدن و رفتن و اون دمنی سوشال میدیا مو دیدی ناراضگی خو اعلان کردن. بسیاری افرادها مو دیدی که از تقریبا چندین سال بسیار زیاد حامی از اینا بودن لیکن ایله دادن. چرا؟ چون که اینا خبر شدن که مو کیستی یک آزره پس پشت ازی یک عوام فریبانه ناره دیگه هیچی هم نیست، حقیقت نیه. لذا در هر مسئله 30 سال یا 35 سال بگر مسئله 6 جولایی اینا بگر امتر غلط تفسیر کده رਹੀه و غلط بیانی کسته کده رਹੀه. در حقیقت اینا امو اصل قاتل را و اصل ظالم را او را میشه اینا در هر واقعه اینا پرده پوشی کده و مظلوم را ده مظلوم چسبیده، ده جانی مظلوم چسبیده، ده جانی مظلوم کمبل به طوری کمبل اینها لگیا شده و بجایی که قوم خود دردمند باشه همدردی را احساس کنه، قوم خود را امو دمزو واقعی که مظلوم واقع شده او که دزو مظلومیت احساسی همدردی کنه، هم از زبان هم از عمل. لیکن مومن گرنی که اینها از 35 سال ایتر مسئله را که است هوا در رفتن امی مسئله یوم القدس را و مسئله ایران را گفتم و مسئله 6 جولایی را که موضوعی از مو شما هسته. لذا انسان واقعا وقتی مینگرنه که اینها مسئله 6 جولایی را اینقدر در آبوتاب بیان منن و مختلف شبهات ناروا و شبهاتی که اصلا اساس و پای نداره، وقتی انسان میگن واقعا معلوم مشنه اونایی که کم فهمیده باشه، سیاسی بصیرت باشه که اینها واقعا دیگه حرف نداره، اینا دیگه گپ نداره. لیکن متاسفانه ظلم میگن که جوانها در زیر امزی پروپاگاندا مورن، افوا مورن
و بعض اوقات آدم ریز جوانها هم بسیار کم تعداد چی اونها را میگن که در هر مسئله ایران را میره، مسئله 6 جولای را میره، مسئله یوم القدس میره، سه چیز را داره که از حقایق که دور است. لذا مردم واقعا از اون بگر توخنی مردم خسته شده، مردم میخواه که ده حقایق برسه. مردم موقع که 35 سال یک جانبه تحلیل که شده یا غلط تحلیل شده، اونا موقع که باید حقایق آگاه شدن، مو از حقایق آگاهی پیدا کنی. لذا مو یک وظیفه خدا نیستی، یک ډیوټي خدا نیستی که د میدان که است وارد شونی و این مسئله را برای همیشه باب شیر و چپتر شیر بند کنی و امیدوار استی که قوم پرستا یک نو صحیح مسئله را طرفشی بوره و قوم را ببره طرف راه راست که متاسفانه ماضی را که انسان توغمونه و پاست که توغمونه، چون که مفادات ذاتی در میان زیاد است و چار ناغو دروغو بودو هست مسئلهشی. لذا اینها در نظر از ما حقایق را که است هیچ وقت برایش تحلیل نمونن، تزیه که است نمونه. اگر از زنی من بخوایی کردار قوم پرستا را منفی کردار شد در سلسله 6 جولایی اگر بخوایی تزیه کنی و بیان کنی که مطابق حقایق و واقعیات هم است، ایه که وقتی که 6 جولایی واقع شد دمزو ساعات اول لحظه های اول که لاشه ها پریدک و زخمیا طرف پس آورده شد به طرف علمدار رود، یعنی طرف مثلا پس آورده شد طرف یزدان خان و طرف تنظیم نسل نوزاره یا دیگه جاها. بعضی از چشمدید گواه ها اونایی که بعضیش زخمی هم بودن اونها دمونی تنظیم اونا رو برده شد، لیکن از بعد بور کردن، گیرده بند کردن، از بعد هیچ زخمی را یا هیچ لاش را هیچ جنازه را اینها نیشتن. فقط ایشتن بلکه اینها دوکری هم کسته کردن، یعنی دشنام دادن مردم را که شما جوانهای مردم را کشته دادی. بابا همینجا ما یک نکته میگم، بر فرضی که اگر امی واقعه که مطابق از نه غلطه، چیک بگی غلطه، هر چی بوده، تو تحلیل خو میگی، تو تزیه خو میگی، تو میگی خلاف ریاست است، روی ریاست استاده تمام شی. مثال میزنی ما الان که ترنیه، لیکن ما میگی خب امینا خو جوان شما بود، امینا خو آزرا بودن، شما چطور مشنکی اینها را در یزو فاست ایت نمیدین یا جنازه ها را در جای شکست مزو بیلدینگ را کست تنظیم نسل نوزاره دورینشی نمیلین شما. یعنی وقتی شما میگین موکی است یا گازرا و قوم پرستی را ادعایش منین، قوم دوستی را ادعایش منین، خو اینا آزرا بودن، جذباتی شده بودن، به قول شما جذباتی شدن، بازی خوردن در قول شما. خب اینها ال زخمی شدن، اینها همدردی نیاز دارن، اینا ابتدایی طبی امداد نیاز دارن. بیلدینگ که است شما دارین، دادیس شما بوده، خو شما جایی ندادین دیگه. لذا این ادعا را که مونی، اخلاص را که ادعا مونی که مو جذبه قومی داره، باور کو این منی شما نیه، حقیقت میه. تازه بیا ای را بیا توخ کنی که ده بعضی شما دیدی که قاتلین همکاری مونه. ما دیاد ما که بعضیا که رفتیم پرسانم کدوم دیاد ما است، یکی از رشته دارای مو بوده، بیچاره خدا نه در 6 جولایی شریک بود، هیچ شریک هم نبود در 6 جولایی، نام شمده بود اما در مخبری آورده بود از برای بام تو تاکو، از برای بام دیگه بام تو تاکو. چرا؟ چون که همه بعضی از قوم پرستا مخبری میکردن، بعضی از قوم پرستا رفتن که قاتلین یک جای شده بودن و خانه ها را نشون دادن که اینی خانه زیه از برای دیوال تو پلان که او بیچاره گور در مصیبت که است مبتلا کردی. باور که نزانی من اگر امی افرادها، امی لیبرال افراد، امی قوم پرست افراد، امنایی که ادعای قومی رمونه، همیشه این آدم سوشل میدیا ما ادعای قومی رمونن. باور که ما وقتی که منفی کردار از نار توغ منم، اینا اگر در افغانستان مبود یا در کابل مبود و بابا مزاری که در جنگ نابرابر کدی برای حق خو، برای حق مردم خو که قیام کرد، اینا شاید امیر مگفت که تو اصلا نداره، تو جمعیت نداره، تو طاقت نداره، تو قدرت نداره، چرا آواز خو کسته بلند کده در خلاف حکومت؟ شاید اینا همو یخنی شهید عبدالمزاری رم کسته میگرفتن. در حالی که ما در نظر از ما اینا واقعا فقط دایلاک میسنن،
یک نعره ظاهری میزنه، یک نعره منافقانه کسته میزنه. مطابق قرآن مگه اینم مگه مو قرآنی رو مگه که مگه منافقینی که مگه مو ادعای اصلاح رمونه، مو قوم را اصلاح همونی، مو قوم را ترقیش میخوانی، در حالی که در حقیقت اونها هم المفسدون، اونها فاسد هستند. مسئله چه جولایی غلط تفسیر و مغالطه از نامیه که اینا مگه که مذهبیان خلاف ریاست استاده شدن، گورنمنت از خود ناراض کردن و گورنمنت به طور سزا پنیش حاضر مردم را از کلان پوستا محروم است که ما پیشنا ویدیو خم زیاد درباره‌اش گفتم و ایلا هم شد دمنی یک گروپ و قوم پرستا هجوم آوردن. به هر حال ما طاعت الامکان مقابله کردی چون که وقتم نبود که تمام کامنتار انسان بخونه. در اونجا ما گفتی که از گورنر موسی گرفته بگر های رینکینگ پست تا آی جی پولیس که است ایڈیشنل چیف سیکریٹری وغیرہ سیکریٹری وغیرہ کرنل وغیرہ بریگیڈیر وغیرہ مو بعد از 6 جولای مو ایرا مو شاهد چی بوده که قوم از مور ملاو شده و در CSS که جوان ها امتحان دادن اونها مقابلیت خو کنی شو دادن اونها در پست ها کسته رسیده و ای ادعای ازنا و ای دروغ ازنا خلاف حقایق بوده همیشه و گمراه کسته کده. از دیگه طرف اگر از من توخ کنی واقعا مگه اینا مگه خلاف ریاست استاده شدین بهی دمنی یک ملک مطابق آئین چی، مطابق آرتیکل چی، مطابق کانستیتوشنل لای چی کسته، مطابق قانون اساسی چی، هر شهری هر عوام فرد چی حق داره که از حکومت مطالبه کنه حق خوره. اگر کچی ناانصافی شده اما برای انصاف از حکومت بخواه مطالبه کنه که تو ریاست هستی، تو ذمه‌دار هستی، تو باید حق از مرا باید بدی. در 1980 در سربرایی علامه مفتی جعفر حسین رحمت الله علیه که حقوق شیعه پایمال میشد، هم در بانکی مسئله زکات بود، هم در دیگه مسائل که ما ان شاء الله باز در خدمت شما میگم 14 نکاتی پروگرام نکات بود مطالبه بود اونها بیان مونم. در سربرایی علامه مفتی جعفر حسین بزرگوار کدی او تیم ماشاءالله حکومت بود، گورنر چیز جنرال ضیا بود، آمدن گفتو شنید کردن که مطابق آئین پاکستان، مطابق قانون اساسی پاکستان مو د بانک یا مو د سرکاری اداره مو د عدالت مو د مختلف جاها مسئله طلاق بگر مسائل فقهی خود داره مو باید از خود مو باید چونه مو نمیتونی که بوری فقه انفی مطابق زوم مسائل عقیدتی خود پیش ببری. اگر د مو د بانک پیسه میلی مو نمیخوای که مو زکات بدید، برای زکات مو خود یک مخصوص شرایط داره منی فقه جعفری از موسته ایرا جنرال ضیا قبول مونه از زوبات وعده خلافی مونه و در قیادت علامه عارف حسین الحسینی بزرگوار و مرد شجاع، مرد دلیر، مرد بابصیرت دوباره مطالبات که است بال مشنه و دیدی که مسئله یوم القدس که است پیش مایه. لذا مطابق آئین پاکستان باید پرامن احتجاجی مظاهره مشد که تا گورنمنت مطالبات حق بجانب شیعیان که است قبول کرد. در کویتا هم که است جلوس بر شدنی بود و بسیار پرامن جلوس بود. برن از کناد ما پرسان کنین اگر جوانها یگو فرچ مو د واقعه بوده برن شمو که است از اونا پرسان کنین. چند میتر پیش از ایمانبرگاه قنداری نرفته بود مومیگنی پلیس که است آنسو گیس که است شیلینگ سات گولی هم که است میزنه و اول نفر بنگه شهید میشه، اول نفر که است قنداری که است شهید میشه. حالان که مطابق آرتیکل 9 و فیصلجات سپریم کورت پاکستان جان و مال که است عوام حفاظت شی ریاست ذمه‌دار است، ریاست که است ذمه‌دار است. بعضی امکان داره که بگه که خب دفعه 144 لگیده بود و دفعه 144 باید که است بور نشنی د دفعه 144 اگر بوری توخ کنی گورنمنت او تیم که است نمیله که بفهمه که این امنیت شهر از بین مبره، در حالی که اینجی اول خو امنیت شهر که است از بین رفته نبود. یک پرامن جلوس بود، یک پرامن احتجاجی مظاهره بود. دوم دفعه 144 او قدر کلان که است بگه که خطرناک است و قص کلان نبود که است. اگر پر امن باشه هیچ مسئله نیست.
باز که اگر اینها گوش نموکد، اگر اینها گوش نموکد و جذباتی مشود پیش مورفت، خب ما ایره مگم پلیس اول شیلینگ کنه آنسو گیز که شیلینگ مکد. اگر باز اینا 3-4 قدم پیش دیگه مورفتن و جذباتی مشودن، اینها که از بعد ربر کی گولی میزدن. بعد از ربر کی گولی اگر اینا باز که میگن گورنمنت نه درو ایگو کار نموشه، خب از بعد تو گولی بیزن. لیکن گولی رم که تو از نافتا د پای که باید بیزنی مطابق قانونی پاکستان، مطابق آینی که پاکستان. لذا باید واضح باشه که 6 جولای یک پرامن احتجاجی جلسه و جلوس بود اور حکومت هم که گفتم اگر 104 دفعه 144 زده بود، هر کس از قوانین پاکستان آگاه است، خبر داره که دفعه 144 او قص خوفناک دفعه نیه. اگر مخالفت شی هم کنی زیاد لاٹھی چارج مونه یا گرفتار مونه، یا اگر حکومت دل چی زیاد که است بخایه بعد 300 میتر که است بعد آنسو گیس که است میزنه، از بعد ربر کی گولی میزنه، یا از بعد هم اگر فایرینگ کی است کنه اورم باید از نافتا و پای که است بیزنه. دی گورنمنت بدون ازی که آینی پاکستان را تحفظی که ذمہداریش است او را مد نظر گرفته فایرینگ مونه و د گردن فایرینگ مونه دامزی اولنه مرحله مومینگانی که تقریبا 20 نفر هم شهید و زخمی که است مشنه. لذا رویه گورنمنت را که انسان توق منه، رویه و حالت که توق منه، خب یک فطری و یک طبیعی چیز است که جوانها د جذبات که است مایه. سوال مومی است که یک پرامن جلسه و جلوس د کجای دنیا امیتر ظالمانه که است رویه اختیار مشنه. اگر مشنه هم تمامی مزمت چی مونه. در هر ملک و قانون و آیین است و مطابق همزی قوانین و آیین پاکستان بود که شرکای جلسه با عزت که است بری مشنه، با عزت بری مشنه، هم با عزت بری مشنه، هم وقتی که علامه عارف حسین الحسینی که موږ طرفی کویټه مو لانگ مارچ مونی و کلام که است مور کیسر که است موبره، چون که ذمہدار ریاست بود، ذمہدار گورنمنت رو زمان بود، اینا که است بیگناهی نه ثابت مشنه. اگر گناهکار از شرکای جلسه بود که نبود، زیا حکومت باقی بود، پس چرا عدالتی فیصله چیلنج نکرد؟ گورنمنت زیا بود، عدالتی فیصله که است چیلنج که است نکرد. وجهی و ویلای رفیقای اندرونی خانه که می قوم پرستا است در اصل کوشش مو پرده پوشی مجرمانه کردار خوچی است که تا حقایق را پوچ کنه یا مسخ کنه، تا مجرمانه کرداری از اینا برملا نشنه. در هر مسئله میتر بوده، اینا در هر مسئله بوده، ورنه یک پرامن جلوس بلیشی ایتر ظلم و روام شد. تمام اصلی سیاسی کارکن ملک و صوبه همو وقت ده همدردی آزره و شیعه یک جای شده حمایت مونه. غوث بخش بزنجو، خیر بخشمری و غیره همدردیشی که تزارها ده یادی مردم است. لیکن اندرونی خانه کاسل سهای حاکم ظالم شرمناک کرتوتهای خو انجام داده، باید خب بگیره. اولتا چور کوتوال کو دانتی والا که است ازی چیز و د موقع و تلاش که است همیشه اینها بودن. شما توقی نزنی من ما میخوایم یک مثال بزنم برای شما که وقتی اینها را که موقع که د خلاف ریاست شما جلوس برکدین، چرا برکدین؟ الان که ما گفتم در مطابق آیین پاکستان، مطابق قانون پاکستان، هر شهری که است حق است که برای حق و برای ذیک ناانصافی شده آواز خوب بلند کنه. در مسئله تحریک روشنایی، جنبش روشنایی مشهور در افغانستان، اونون چی هم مومینگرنی که مردمی افغانستان و جوانها در خلاف حکومت فاسیست یعنی غنی و اوقیتا خیال امی اشرف غنی بود، اینها جلوس برمونن و چندین مرتبه تریت همین آرمیلاو مشنه. حکومت هم موقع تریت است، تزیه نگاران موقع تریت است، هر فردی که جلوس جنبش روشنایی موقع تریت است. و واقعا هم شد، شما خبر شدین که در زمینه جنبش روشنایی در افغانستان واقعا هم شد و چندین صد نفر به شهادت رسیدک. خب حالی ما از نه سوال منم که آیا اونها هیچ وقت کسی حق برای حق و آواز بلند نکنه؟ چون که اینجا 6 جولای را شما خلاف مفادات خیال مونین، اینجا آواز بلند مونین و اونجا که اونها برای حق و احقاق حق آواز بلند مونن و به شهادت ها میدن
و تریت هم بوده اونجا شما که است بطنی خبر میستین. این دوغله پالیسی و این دوغله پنیره امروز باید جوانها خبر شونه. اگر ما شما جوانها آگاهی ندیم دیگه جوانها را فرد قوم را باور کن آینده مشکلات زیاد میشنه. ما از مذهبی همینجی گزارش مونم که شما تو که نزانی من باید از حالات باید آگاه باشین، باید شما از ارد گیرد خوب باید آگاه باشین. یک جرنالیست وقتی که مسئله مهمی در یک ملک واقع میشه اونجی بسیار تزیه ها مونه و پیشینگویی ها کسته مونه. شما هم باید ذهن های شما باید واضح باشه که پس هر گپ، پس هر واقعه، پس هر ادعا، پس هر نعره چی هسته باید آگاه باشین دیگه. عزیزان محترم شما توخکین امی که موگه که خلاف ریاست بال نشو و ما هیچ وقت هم خلاف ریاست هم بالا نشدیم. قبلا موگه ما پاکستان را خوش داریم، ملک عزیز پاکستان را بریش دعا مونیم. بهترین محب الوطن قومی از ما هست، قربانی ما داده و قربانی میدی برای پاکستان. لذا در عین وقت که قربانی میدی، در عین وقتی که پاکستانی هستیم، در عین وقتی که ترجیحات پاکستان میخوایی، ترجیحات قوم خور میخوایی، در این وقت اگر ما میگن که ناانصافی شد ما اونجا آواز بلند منیم. لذا وقتی ما توق منی دمنی تا دنیا ای روالی کار موجود است. هر عوام ملک، هر ملک اگر میگن گورنمنت چی برش مشکلات کریت کده از لحاظ مهنگایی بگر، از لحاظ دیگر ناانصافی بگر، اونها در رودا بر شده. ما دمنی فرانس میگن پیلی جاکیت که مشهور است تحریک شی چندین صد نفرات کشته شد، چندین هزار نفر کس زخمی شد از خاطری که نظام سرمایه‌داری او بیچارگو را برایش ظلم کرده بود، روز تکس را کس زیاد کرده بود، از اون سهولیات زندگی در او ختم شد. خب اونها در روڈ بر شدن و بسیار در بدنمنا حالت کدی پلیس خو تصادم کردن اونها. خب ما اینجا امنایی که زیاد خودخوره روشن فکر خیال مونن، قوم دوست خیال مونن، شما واقعا بس هیچ وقت شما حق خور کس برایش آواز بلند نکنین. باید در مطابق منطق شما، در مطابق ایدئولوژی شما، در مطابق نظریات شما، در هیچ جای دنیا هیچ ملک عوامشی در خلاف حکومت خودمو که ناانصافی شده آواز بلند نکنه. در حال که ما خود شما رو میگرنی که وقتی مرحوم شهید یوسفی را کشت، خب شما آمدین در روڈها بر شدین، در بازار رفتین، بعضی از دکانها هم در دادین لا. ده 6 جولای ده خودی امزو مسئله ای که واقع شد و جوانها بودن اونها هم دکانها در ندادن، گزوبات شرپسنده آمدن. حتی اما دو نفر که شما میشه برای مذهبیا پرتو مونین که دو نفر علال کده فلان فلان کده، اونمونجی هم بعضی چشم دید گواسته که بعضی شرپسنده و قوم پرستا آمده می کار کردن. منطق صحیح نیه، منطق صحیح نیه. ما پرامن احتجاج بور کردیم، از این بعد هم اگر مثال کے طور پر توخ کردی که گناه انصافی میشه، ما آواز خو کس بلند مونیم از حکومت بسیار ده محترمانه ده لاجیکلی انداز ما مطالبات خو کس پیش مونیم. ما ده هر درنه که واقعیت شده کشته شده درنه دادیم و درنه از ما بسیار بسیار پرامن بوده و همین درنه بوده که هم مطالبات خو مانواو کردیم ده بعض جاها و همین درنه بوده که امروز ما میگنی حتی غیر شیعه ما میگنی در مطالبات که میخوای منواو کنه درنه میدن، امزی از ما یاد گرفتن، از درنه از ما یاد گرفتن، پرامن درنه از ما یاد گرفتن. هیچ نه دکان در خورد، نه هیچ نه یگو گاڑی در شیشایش میده شد، نه برای غیر اقوام کسته حمله شد، نه ما درنه دادیم، پرامن درنه دادیم. اگر شرپسند افراد و کالیب ایریه که دمینه ریاست است اونها باید گو کار کنه، خب او دیگه مسئله است. زنی من مهمترین دلیل از نامیه که شما که از این کار خو گیر ریاست مور کوشش کردین، مور کم ارزش کسته کردین. ما از اولم گفتم که اینها باید تاریخ سیاه از خود خورم باید هایلایت کنه، باید تاریخ سیاه از نرم کسته ما باید بفهمیم. اینا هم که مذهبیا خلاف منافع سلامتی پاکستان کسته اینا جلوس بر کردن، در حال که خودونی هم زینا کسته از 1972 بگر 1972 بگر منی
معاملات افغانستان اینا مداخلت کردن و مدیدی که رادیو هزارگی که است جور شد که در نام هزاره کویته برای کویته، لیکن تمام پروگرام هایشی برای افغانستان بود. هیچ کس تعالی سوال کرده بعد از او در 1973 بگیری و 1973 و 44 معاملات هزارجات تنظیم که است کار گرفت و شروع کرد. تنظیم نسل نو از مغول در معاملات هزارجات که است مداخلت میکرد. ماویست های جاغوری در تنظیم که است آمد و رفت داشتک. بعد از او هم وقتی انقلاب افغانستان شد اینها اسلحه و کمک از اینجا که است چرا شروع کردن؟ آیا پاکستانیت او وقت خطر نبود؟ آیا منافع و مستقبل ازرا او تیم در خطر نبود؟ دیگه اقوام که است درباره از ما شما چی سوچ میکردن که مو از اینجا اسلحه که است مورد در افغانستان نعره میزدن که در ملک دیگرو تابعه، لکن پر جوم که است و بسیار در شوق در امریکا ششته، بسیار در شوق در استرالیا ششته، بسیار در شوق در یوروپ ششته. جگرایش شراب خوری زخم شده، لیکن امینا یک شی که امروز ادعای قوم پرستی مونه، امینا یک شی در جنگ های داخلی افغانستان رفته شرکت کردن نکردن. زنی من اونجا نرم گرم ششته 4-5 نفر خود کوی مونه. بیا لایف امروز درباره ایران سعودی پراکسی وار که است مو باید گپ بزنی. ما گفته نیستم ان شاء الله سعودی پراکسی وار هم در خدمت شما که معنای پراکسی وار چیه، چی رنگ پراکسی وار میشه، چی رنگ نمیشه، آیا حقیقتا در منی بلوچستان یا منی خود حضرت علمدارورد یا بروری سعودی پراکسی وار هسته یا نیست؟ این ما ان شاء الله در خدمت شما میگم. لذا جگرایش شراب خراب شده. امروز ما از دور درو تزیه در افغانستان یک نفر کمک نکردن. در غارای بامیان که فقیرات رو زندگی مونه برای این روز یک روز آواز بلند نکردن، برای از بین بردن فقر امزنا یگو آواز بلند نکردن، یگو کار نکردن. مؤمن جی میگری که آیت الله فیاض از نجف ما کمک مونه امی فقرا و غربای افغانستان را. لذا از من باید مو شما توجه کنیم. مسئله 6 جولایی که به طور خلاصه یک پرامن جلوس بود، گورنمنت کدی آنسوگیس شیلینگ سات فیرینگ کردن. اولین نفر بنگش و قنداری شهید شد. قوم پرستا در تنظیم او زمان بود، تنظیم نسل نو هزار مغول نیشتک دوکاری کردن. یکی میگه مو ادعا و خلوص و جذبه قومی داره که از جوان ها اینها ناروا سلوک کردن، دو زدن و اینها را جای ندادن. اینها در هر واقعه بورا بجای جاغه ظالم را بگیره، جاغه مظلوم را گرفته. چرا؟ چون حقایق را میخواه مسخ کنه و همو منفی کردار شی و همو کرتوتای شیطانی شی، اونها را میخواه بریشی پرده بیله. انشالله در دیگه ویدیو ما در خدمت شما باز حاضر میشم. بعضی از مطالبی 6 جولایی منده اونها را ما دوباره بعضی مطالب را هم تکرار منم، هم نو مطالب که اصل مطالبات چی بود و او مطالبات حق به جانب مو بودی یا نبودی، او را در خدمت شما ما به طور تفصیل دیتیل بیان منم. حتما ویدیو از ما را لایک کنین، چینل از ما را سابسکرایب کنین تا بر وقت شما را موضوعات قومی، سیاسی، مذهبی، اخلاقی که است شما از آگاه شونین و دیگرم که است ضرور اطلاع بدین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.